پیاده مفنه. همین الان پیاده شدم از تچرخ به سمت مفنق. یه نیم ساعت یه ساعتی راه اون تا جایی که یادمه. یه سری سنگای سیاه هم هستن، انگار توشون مثلا نمیدونم آهن چیه، اونا خیلی خوشگله. بعد این محلی ها میان خوباش و خوشگلاشو جمع میکنن، ازش گردنبند و این چیزا درست میکنن. ما اونجا پیاده شدیم، اونجا اون تونل سیمانی میبینین، اونجا پیاده شدیم، از این تپه اومدیم بالا. اونجا غار نمکیه. ما الان داریم میریم اون پایین، اینجا داریم میریم، از اون وسط میخوایم بریم اون پایین. این ویو زیبا رو با هم دیگه مشاهده میکنیم. اینجا در واقع میشه ساحل جنوب غربی جزیره. اون تهمه ها هم جزیره لارکه و این سمت جزیره قشم رو داریم که میبینید ساختموناش مشخصه. سطح آب بالاه و اگه خدا بخواد برسیم به این صخره ها. این صخره هایی که کجاست؟ اینجا میبینین ارتفاعش خیلی زیاده، یعنی از آب ارتفاعش بالاه، از اونجا میشه پرید. الان چون آب اومده بالا ما هم خیلی ازش دوریم، زیاد به چشم نمیاد. اگه خیلی دقت کنین یه سری آدم میبینین اونجا، الان مقیاس میاد دستتون. اون آدما اون قدی هن در واقع. کجاست انگشت من؟ ببینین اینا آدم هن. مارک مکس اسپانسر این برنامه نیست، ولی اگه میشنوی میبینی این برنامه رو، مکس اسپانسر هم شد. از دره‌ای که گفته بودیم. حالا از اولش یکم از صدای زیبای افتادن سنگا لذت ببریم. بچه من یه چیزی فهمیدم، اینایی که اون بالا گفتم آدم هن. که آدم نیستن، پرنده هن. ما الان از کجا آمدیم؟ از اونجا، اون دره. و جایی که اون بالا بودم داشتم فیلم میگرفتم کجا بود؟ اونجا بود، دقیقا اونجا بود. از اون بالا داشتم فیلم میگرفتم. این پایین صخره ها خیلی خوشگلن. حالا میرم توش، یه چیز باحال داره نشونتون میدم. این سمت هم که این دوتا بودن. اینجا یه حالت دلتا تور داره، از توی اون چیزه دره قبلا آب می اومده و اینجا میاد میریزه، ولی خب تو این چند سالی که من اومدم هیچ وقت آب نداشتم. و اگه پایین تر بیاد که بهتره، ولی اگه پایین تر نیاد به این زودی ها دیگه باید تصمیم بگیرم که الان بپرم یا برم چند ساعت دیگه برگردم. اینجا آب اومده رفته تو صخره رو کنده
بعد سوراخه درست شده، وقتی موج میره میخوره تهش خیلی صدای باحالی میده. Check the mic and make sure it sound right, boys. خب شیرجهامون هم زدیم و اون طرف اونجا که گفتم خیلی قشنگه اونجا، حالا بعدم بریم. فعلا بریم این سمتی. اینجا مفنق کوچیک اسمش، همین جایی که الان شیرجه زدم، همین اول دلتایی که از دره میای پایین، اینجا اسمش مفنق کوچیکه. اونور پشت این صخره و چند تا صخره بعدش میرسیم به ساحل مفنق بزرگ. اونجا در واقع مفنق اصلی است. Stay hydrated. داریم میرسیم به مفنق بزرگ. سلام. این مفنق بزرگ می باشد. اونطور که میبینین طولانی تر از جای قبلی و این سری دیگه اون آدمن، قول میدم اون آدمن. بله این سوراخ خیلی گنده رو میبینین اینجا که نبیاتش هم بخواین دستتون بیاد. این منم نمیدونم، قبلا یه بار پرسیدم این میرسه به دریا یا نه، ولی الان یادم نیست. حالا بریم بالا فعلا. خب رسیدم بالا. صخره ها سخایر قشنگ رو میبینیم پشتم و این طرف پرتگاه خیلی زیبا. این صخره اون اولین صخره که بهتون نشون دادم و همون اون این گوشم جایی که داشتم میپریدم الان. مفنق بزرگ. یادتونه CJ تو GTA از رو ماسکش آب و غذا و همه چی میخورد و داشت میخندیدیم؟ مثل که واقعیه میشه. خب اینجا هم یه اتاق مخصوص مهمانان ویژه داریم، پنت هاوسمون هستش که حتی راپله مخصوص خودش هم داره. اون سمتش هم در انتها ویو مستقیم به دریا و استخر خصوصی. این هم از ساحل مفنق. اینجا شنش سیاهه، یه بخشی از شنش الان هم یک کمی برق میزنه ولی شب خیلی خوشگل میشه این شهر. خب جایی که واسطم نهار بخورم هم نشونتون بدم. روبروی دریا یه بار پیدا کردم. اینجا وسایلمو گذاشتم. وسایل چیدم که نهار درست کنم. به سویت محسن و شرکا خوش آمدید. ویوی و همچنین سایه مناسب، جادار
مطمئن بی‌نظیر. حتی انباری هم داره. آره اینجا بشینیم نهار درست کنیم. It sound right, boy. خب مفنق رو از این سمت هم ببینیم. این هم از صخره هایی که اون اول گفتم آخرش میایم. حالا بریم ببینیم چه شکلی از نزدیکتر. ممکنه فکر کنید همینه، ولی وقتی که بریم جلوتر متوجه میشید که یه لایه دیگه هم هست. صخره دو لایه است اینجا. نمیدونم چطور اینطوری شده، ولی شده دیگه. بالاخره رسیدم بالا، دوباره دره رو برگشتم. راجع به مفنق یه سری چیزا بگم دیگه. دم رفتنی مفنق از همه سخت‌تر میشه بهش رسید و چند تا راه هم داره. یکی از راحت ترین راهاش با قایقه، ولی خب گرونه. باز به جاش از اون طرف هرچی دلتون بخواد میتونید ببرین با خودتون. وسیله غذا، چادر، مثلا تعداد روز بیشتری میشه موند اگه با قایق برین. راههای غیر قایقیش دیگه پیاده است و این راهی که من الان رفتم از همش معروف‌تره. یعنی به هر کی بگی منو ببر مفنق میارتون اینجا سر جاده، همونجا که من پیاده شدم. دیگه باید پیاده بیاین و از اون تپه بیاین بالا، بعد بیاین پایین، از این دره بریم پایین برسیم به اون مفنق کوچیک و دیگه بعدش هم به مفنق بزرگ. یه راه دیگه هم داره که انقدر سخت نیست و قایق هم لازم نیست سوارشین، ولی به جاش مسافت بیشتری باید طی بکنین. از اون طرف هم همیشه نیست این مسیر. چرا؟ چون که از کنار جزیره، یعنی در واقع بین دریا و جزیره که صخره ها باشن، یه راهی وقتایی که آب میره پایین باز میشه. اون موقع وقتی آب پایینه میشه از همون کنار جزیره بدون اینکه قایق بگیریم و بدون اینکه از توی کوه ها رد بشین یه مسیری باز میشه. ولی خب اولا راه طولانیه، دوما یه کوچولو شاید ریسکی باشه، مخصوصا اگه دیر برین خب وسط راه ممکنه آب یواش یواش بیاد بالا، اون وسط ها بمونید. ویوی آخر مفنق. خدافظ.